اگر با نشانه‌ها و سیمبل‌های سیستم هیدرولیک آشنا نباشیم، نمیتونیم نقشه‌خوانی کنیم، نمیتونیم عیب‌یابی کنیم و یک هیدرولیکمن نخواهیم شد. پس برای یادگیری نمادها و سیمبل‌های سیستم هیدرولیک با ما همراه باشید در یوتیوب به نشانی استیل فلوید. با سلام، یزدانی هستم از یوتیوب کانال استیل فلوید در خدمت شما دوستان عزیز با مبحث نمادها و سیمبل‌های سیستم هیدرولیک. همونطوری که مشاهده می‌کنید ما در اینجا یک نقشه هیدرولیک رو داریم که تشکیل شده از یک سری خطوط با شکل‌های مختلف و یک سری شکل‌هایی که هر کدوم از این شکل‌ها نماد یک تجهیز در سیستم هیدرولیکه که ما برای عیب‌یابی و تریس کردن یک سیستم هیدرولیک احتیاج داریم که این نمادها و سیمبل‌ها و این خطوط را به خوبی یاد بگیریم تا در عیب‌یابی و نقشه‌خوانی سیستم هیدرولیک از اونا استفاده کنیم. دوستان عزیز، همونطوری که میدونید در ویدئویی که قبلا تهیه شده با عنوان مبانی هیدرولیک مقدماتی خدمت شما دوستان عرض کردم که وظیفه انتقال سیال تحت فشار به مصرف کننده یا اکچوئیتور بر عهده لوله ها و شلنگ های هیدرولیکه که توصیه میکنم حتما این کلیپ هیدرولیک مقدماتی که در این کانال هست را ببینید تا با قسمت های مختلف یک سیستم هیدرولیک آشنا شوید. همونطوری که با هم در نقشه هیدرولیک قبلی مشاهده کردیم، نقشه هیدرولیک از یک سری خطوط ممتد یا خطچین تشکیل شده بود که هر کدوم اینها وظیفه خاص خودشونا توی سیستم بر عهده دارن. خط اول که به صورت ممتده یک لاین کاری هیدرولیک یا خط کاری هیدرولیک که سیار را از مبدأ به مقصد یا بالعکس هدایت میکنه. در سیستم هیدرولیک ما برای فرمان دادن به بعضی از والوها و شیرهای هیدرولیک مجبوریم از سیال تحت فشار استفاده کنیم که به اون خط فرمان یا پایلت لاین میگویند که نماد و سیمبل خط فرمان یا پایلت لاینمون همونطوری که مشاهده میکنید به صورت خطچین میباشد. در سیستم هیدرولیک نماد و نشون یا سیمبل خط تخلیه ما یا درین لاینمون به این شکل اومده که به صورت خطچینه. هر وقت ما لازم باشه که فشار یک سیستم را تخلیه کنیم و یا به اصطلاح اون را بیبار کنیم، از این خطوط استفاده میشه و سیالی که بیبار شده از طریق لوله‌ای که نماد اون به این شکل میباشد به طرف تانک هدایت میشه. اگر در نقشه های هیدرولیک با چنین خطوطی مواجه شدید، این خطوط نشان دهنده فلو دایرکشن و جهت جریان را به ما نشون میده. همینطوری که میدونید یک خط ممتده که یک مثلث توپر که نشانگر جهت جریان سیار را به ما نشون میده. نماد و سیمبل فلکسیبل ها یا شلنگ های هیدرولیک
در نقشه ها به این شکل اومده. همونطور که اشاره کردیم ما در سیستم هیدرولیک برای انتقال سیال به مصرف کننده یا اکچویتور از لوله های هیدرولیک استفاده میکنیم که در شرایطی ممکنه امکان اتصال این لوله ها به صورت مستقیم به سیلندرها و اکچویتورها امکان پذیر نباشه که ما مجبوریم از فلکسیبل ها یا شلنگ هایی که قابل انعطاف هستن استفاده کنیم که نماد و سیمبل این فلکسیبل ها در نقشه های هیدرولیک به این صورت اومده. در طراحی و لوله کشی یک سیستم هیدرولیک ممکنه لوله ها در شرایط خاصی از روی یکدیگر عبور کرده باشند که نماد و سیمبل این لوله ها در نقشه ها به این صورت اومده که به اونها lines crossing no connection یا لوله هایی که فقط از روی همدیگه عبور کردن ولی به همدیگه متصل نیستن که شکل و سیمبل این لوله ها در نقشه ها به این شکل اومده. همچنین ما در نقشه های هیدرولیک با این نماد روبرو هستیم که این نماد و سیمبل لوله هایی که به همدیگه کانکت شدن و وصل شدن و محل همونطوری که مشاهده میکنیم محل وصل شدن اونها توسط یک دایره توپر نشون داده شده، به این معنی که این لوله ها به همدیگه راه دارن و لاینز کانکشن هستن، لوله هایی که به هم متصلن و نماد اونها در نقشه های هیدرولیک به این صورت نشون داده شده. اگر با این نماد و سیمبل در نقشه های هیدرولیک مواجه شدیم به این معناست که سیال از یک فیکست ترادل یا یک گلوگاه یا یک دریچه ثابتی عبور میکنه و محل عبور سیال در این نقطه تنگتر شده که سیمبل و نماد این فیکس تراتل در نقشه های هیدرولیک به این صورت نشون داده شده. همچنین ما در نقشه های هیدرولیک با این نماد برمیخوریم که نشان از یک گلوگاه و یک دریچه عبور سیاله که قابل تنظیمه. برخلاف فیکس تراتل و گلوگاهی که ثابت بود، ما اینجا میتونیم رفت و برگشت سیار را کنترل کنیم و علامت کنترل بودن این دریچه و گلوگاه همینطور که مشاهده میکنید توسط یک فلش علامت گذاری شده که به اون adjustable flow control valve ها هم میگویند. در بعضی از مواقع ما ممکنه احتیاج داشته باشیم که یک مصرف کننده حرکت اون به یک طرف یا از یک سو کنترل شده و در برگشت کنترلی در اون نداشته باشیم که ما از فلو کنترل های قابل تنظیم هستن و همراه با یک چک والو از اون استفاده کردیم که در این فلو کنترل ها یا adjustable فلو کنترل والو ها همونطور که مشاهده میکنید سیال برای رفت قابل تنظیم حرکت اون و برای برگشت به صورت آزاد و بدون کنترل برگشت داده میشه به طرف تانکمون. خب دوستان عزیز، اگر تا اینجا از مبحث نمادها و سیمبول‌های هیدرولیک خوشتون اومده، لطفاً کانال ما را سابسکرایب کنید و مشترک شوید و زنگوله را روشن کنید. همچنین کامنت هاتون رو برای ما بفرستید
و این ویدیو را لایک کنید تا شما اولین کسانی باشید که ویدیوهای جدید ما را دریافت می‌کنید. با تشکر. دوستان عزیز، همونطور که قبلا در ویدئویی که راجع به مبانی هیدرولیک مقدماتی که در همین کانال توضیح داده شده، وظیفه تبدیل انرژی به سیال تحت فشار بر عهده پمپ‌های هیدرولیکه. ما در اینجا نماد و سیمبل یک پمپ هیدرولیک رو داریم. همونطور که مشاهده میکنید این نماد و سیمبل تشکیل شده از یک دایره و یک خط که در انتهای این خط ما یک مثلث توپر که جهت این مثلث به طرف بیرون دایره می باشد. اصطلاحاً به این نوع پمپ های فیکس دیسپلاسمنت یا پمپ هایی که دبی اونها ثابته نام میبرن و نماد و سیمبل پمپ همونطور که مشاهده میکنید به این شکل در نقشه های هیدرولیک اومده. در مقابل پمپ های یک طرفه و فیکس دیسپلاسمنت همونطور که قبلا توضیح داده شد، ما پمپ هایی داریم که وریبل دیسپلاسمنت هستن و قابل کنترل هستن. دبی اونها میتونه تغییر کنه بستگی به مصرف کننده که نماد اون مثل پمپ های فیکس دیسپلاسمنت هستن. همینجور که مشاهده میکنید یک دایره و اینجا ما یک پمپ دو طرفه داریم که نمادش با نماد پمپ های فیکس دیسپلاسمنت یکیه، فقط فرقش اینه که اینجا دو طرفه است و قابل تنظیمه. دوستان، هر جایی که روی یک نماد هیدرولیک ما با همچین فلشی برخورد کردیم که روی یک تجهیزه، یعنی نشانگر اینه که این پمپ یا این والو قابل تنظیم هستن. پس نماد پمپ های دیسپلاسمنت وریبل دیسپلاسمنت در نقشه های هیدرولیک به این صورت آورده شده. بله، همونطوری که توضیح داده شد نماد پمپ ها به این صورته و ما در هر جایی از نقشه هیدرولیک با همچین نمادهایی برخورد کردیم نشانگر این که این نماد یک نماد پمپ هیدرولیکه که در اینجا تصویری از یک پمپ هیدرولیک نشون داده شده که مشاهده می‌کنید. یکی از اکچوئتورهایی که در سیستم هیدرولیک برای ما کار انجام میده و وظیفه اون تبدیل انرژی سیال تحت فشار به چرخش یا دورانه هیدروموتورها هستند که ما هر جایی در نقشه های هیدرولیک با همچین نمادی برخورد کردیم این نماد یک هیدروموتور فیکس می باشد که همونجور که مشاهده میکنید مثل پمپ های هیدرولیک تشکیل شده از یک دایره و یک خط و یک مثلث. فقط فرق اون با پمپ اینه که اینجا جهت این مثلث به طرف داخل دایره می باشد. اگر در نقشه های هیدرولیک با همچین نمادی برخورد کردین نشانه اینه که این سیمبل و نماد یک موتور هیدرولیکیه که الان اینجا این موتور ما دو طرفه و وریبل دیسپلاسمنت و قابل تنظیمه که ما در اینجا همینطور که مشاهده میکنید عکس و تصویری از یک هیدروموتور برای شما آوردیم که با شکل و نماد این هیدروموتورها آشنا بشوید.
در یک سیستم هیدرولیک سیلندرها یا اکچوئاتورها وظیفه مهمی بر عهده دارند و در واقع کار اصلی توسط این سیلندرها انجام میشه. به عنوان مثال جابجا کردن یک قطعه از یک نقطه به نقطه دیگه که ما در اینجا تعدادی از این سیلندرها را برای شما نماد و سیمبلش را آماده کردیم که با همدیگه اونها را مرور میکنیم. همونطور که مشاهده میکنیم در نقشه های هیدرولیک نماد و سیمبل سیلندرها به این شکل اومده که تشکیل شده از یک سیلندر و یک پیستون که یک میله پیستون به این وصله و توسط روغن این پیستون درون این سیلندر به طرف جلو حرکت میکنه. ما اینجا یک سیلندر تک‌کاره را داریم که در واقع روغن یا سیال ما از یک طرف باعث میشه که این پیستون به حرکت در بیاد و به طرف جلو حرکت کنه. برای برگشت این سیلندر از یک نیروی دیگه استفاده میشه. نماد و سیمبل بعدی که الان مشاهده میکنید نشانگر یک سیلندر دوکاره یا دابل اکتینگ سیلندر که توسط سیال تحت فشار هم به طرف جلو و هم به طرف عقب از سیال استفاده میکنه که اصطلاحاً به اون میگن دابل اکتینگ سیلندر، یعنی سیلندرهایی که هر دو طرفشون از سیال و فشار سیال استفاده میکنن. ما در اینجا نماد یک سیلندر تلسکوپی را داریم که این سیلندرها برای افزایش و کاهش ارتفاع و جابجایی بارهای سنگین مورد استفاده قرار میگیره و اصطلاحاً به اونها سیلندرهای چند مرحله‌ای هم گفته میشه. این نماد و سیمبل یک سیلندر دوکاره است با بالشتک هایی که قابل تنظیمه. در واقع ما میتونیم حرکت پیستون درون این سیلندر را موقعی که به انتهای حرکت خودش هر دو طرف میرسه کنترل کنیم تا پیستون ما با حرکت آهسته تر و آرامتری در انتهای سیلندر به حرکت خودش ادامه بده. در اینجا نماد و سیمبل یک دابل اکتینگ سیلندر یا سیلندر دوکاره را داریم که 2 عدد میله پیستون یا دابل راد داره، برخلاف سیلندرهایی که قبلا توضیح داده شد که اونها دارای یک راد یا یک میله پیستون بودند. همینطور که مشاهده میکنید اینجا ما سیلندری داریم که دابل راده یا 2 میله پیستون با خودش داره و سیلندر دوکاره می باشد. همونطوری که در کلیپ مبانی هیدرولیک مقدماتی که فیلم اون در همین کانال موجوده و پیشنهاد میکنم که حتما اون فیلم را در کانال استیل فلوید مشاهده کنید، ما در سیستم هیدرولیک بخشی یا واحدی به نام واحد کنترل داریم که تشکیل شده از والو ها یا همون شیرهای هیدرولیک. والو ها و شیرهای هیدرولیک ها می توانیم در 3 طبقه و 3 بخش نامگذاری کنیم. یکی والو های کنترل فشار. ما لازم هست که در قسمت های مختلف یک سیستم هیدرولیک بنا به
درخواست سیستم فشارهای متعددی داشته باشیم که این قسمت یعنی پرشر کنترل والو ها برای ما فشار را کنترل میکنند. طبقه 2 یا قسمت 2 والو هایی هستن که فلو را برای ما کنترل میکنن یا همون فلو کنترل والو ها، و قسمت آخر قسمتی که والو هایی هستن یا شیرهایی هستن که هدایت کننده جریانن که به اونها دایرکشنال والو ها میگویند. در این قسمت شما میتونید سیمبل و نماد تعدادی از دایرکشنال والو ها را مشاهده کنید. در نقشه ها و استانداردهای هیدرولیک والو ها با 2 عدد نامگذاری شدن که به عنوان مثال والو 22 42 32 و الی آخر که عدد سمت چپ تعداد پورت هایی که به اون والو وصل شده یا از اون والو خارج شده و عدد دوم تعداد پوزیشن هایی که والو میتونه به خودش بگیره. به عنوان مثال اگر این سیمبل یک والو باشه ما در اینجا 3 پوزیشن برای این والو داریم: پوزیشن 1 پوزیشن 2 و پوزیشن 3. تعداد پورت های والو ها همونطوری که مشاهده میکنید تعداد ورودی و خروجی های والو ها می باشن که اینجا ما 4 تا پورت داریم: پورت 1 پورت 2 پورت 3 و پورت 4 که این والو دارای 4 پورت و دارای 2 پوزیشن 1 و پوزیشن 2. به عنوان مثال ما در اینجا یک والو 22 داریم. یعنی چی؟ یعنی این که ما ورودی و خروجی این والو 2 پورت 1 2 و دارای 2 پوزیشن. والو بعدی که والویه که 3 پورت دارای 3 پورت و دارای 2 پوزیشن. والو 4 تا پورت و 2 پوزیشن. و والوی که در این قسمت مشاهده میکنی مولتیپل پورت یا والوی که دارای 6 پورت و 3 پوزیشن. والو بعدی همینطور 4 2 و والو بعدی والویه که 4 تا پورت ورودی و خروجی و دارای 3 پوزیشن می باشد. و والو آخری نماد و سیمبل والویه که مولتیپل پوزیشنه، یعنی 4 تا پورت داره و 4 تا پوزیشن. این هم تصویری از یک والو هیدرولیک، یک دایرکشنال والو هیدرولیکه که شما میتونید تصویر اونا در اینجا مشاهده کنید. در اینجا نماد و سیمبل والو هایی را مشاهده میکنید همراه با مکانیزمی که میتونه این والو ها را تغییر پوزیشن بده تا جهت جریان سیار را عوض کنه و برای ما کار انجام بده. دوستان قبل از اینکه به معرفی این والو ها بپردازیم اگر کانال ما را سابسکرایب ندارید حتما سابسکرایب کنید و این ویدیو را لایک بفرمایید تا شما اولین کسانی باشید که از ویدیوهای ما با خبر میشید. این والو یک والویه که دارای 2 پوزیشنه و توسط یک اهرم به صورت منوال یا دستی تغییر پوزیشن میده. والو دوم والویه که توسط یک زائده با فشار دادن روی این زائده این والو تغییر پوزیشن میده و والو بعدی والویه که توسط
فشار پیلوت یا همون فشار ایکسمون میتونه تغییر پوزیشن بده و جهت جریان را برای ما عوض کنه. والو بعدی والویه که توسط بوبین ها یا سونولوید ها تحریک میشه و تغییر پوزیشن میده. این علامت ها که در این طرف و این طرف والو موجوده، اینا نشانگر سونولوید الکتریکی هستند. و والو بعدی والویه که هم پیلوت و هم سونولوید در اون دخیل هستند تا بتونن تغییر پوزیشن تو این والو ایجاد کنن و برگشت این والو به پوزیشن اولیه توسط یک فنر انجام میشه. والو بعدی والویه که توسط یک بوبین الکتریکی تحریک میشه و توی این موقعیت قرار میگیره، ولی به محضی که برق اون قطع شد و دی انرژایز شد توسط فنر در این پوزیشن قرار میگیره. والو 4-3 بعدی که الان مشاهده میکنید یک والویه که توسط بوبین ها تحریک میشه، تغییر پوزیشن میده، ولی به محض اینکه برق این بوبین ها قطع شد در موضع وسط توسط این فنرها قرار میگیره. و والوی که در آخر مشاهده میکنید والویه که والو 4-2 4 تا پورت داره و 2 پوزیشن که توسط بوبین یا سونولوید ها تغییر پوزیشن میده و در همون پوزیشن خواهد ماند تا بوبین دیگری تحریک بشه و روی این والو تغییر پوزیشن اعمال بشود. در اینجا تصویری از یک سونولوید والو را داریم. همونطوری که اشاره شد بوبین ها که دو طرف این والو ها می باشن توسط جریان الکتریسته میتونن اسپولی که داخل این والو هست را تغییر پوزیشن بدن که این بوبین ها توسط جریان الکتریسیته تحریک میشن و میتونن برای ما تغییراتی در این والو ها ایجاد کنن و جهت جریان روغن را عوض کنن. دوستان این مبحث چکیده از نمادها و سیمبول‌های هیدرولیک بود. امیدوارم که از این بحث خوشتون اومده باشه و ویدئوی ما را لایک کنید.